کسی که خودش را شیعه صدیقه طاهره سلام باید آشنا شود به سیره صدیقه طاهره. صدیقه طاهره سلام الله علیها جهادش چی بود؟ جهادش بیان کفر ابو بکر. هر کسی خودش را شیعه می‌داند، هر کسی خودش را فاطمی می‌داند، هر کسی خودش را محتاج شفاعت صدیقه طاهره بیبی دو عالم، مادر امام حسین، مادر حضرت سید الشهدا، مادر 11 امام یوسف سلام الله علیه اجمعین می‌داند، باید نگاه بکند در این صورت چقدر عمل کرده. ظالمین به حق امیر المؤمنین علیه السلام و صدیقه طاهره سلام الله علیها محاکمه تاریخی میکنند.